سلام دوستان، شاهین خالدی هستم و خیلی خوشحالم که مجدد در خدمتتونم. ممنون از اینکه توی دیسیژیتور رو دنبال میکنید. خب توی ویدیو قبلی یادتونه که با همدیگه یه کانکشنی بین این کنترلر و فرمون ماشین و چرخ‌ها گذاشتیم که حالا قبلترش اومده بودیم و این کار رو روی چرخ‌های جلو کرده بودیم. تو ویدیو قبلی اومدیم و همونطور که تو شیشه میبینید این رو با فرمون هم لینک کردیم و اینها کارش تموم شد. فقط مونده که درها و شیشه ها ریگ بشن و بعد در نهایت همه اینها به کنترلر اصلی وصل بشه و آبجکت مهیا بشه که بیایم و روی وارد فضای انیمیشنش بشه. توی این ویدیو میخوام ریگ باز و بسته شدن درها و بالا پایین رفتن شیشه ها رو انجام بدم در هر دو طرف. برای اینکه یه ذره سریعتر پیش بریم، این دوتا کنترلر ها رو از همون اروهایی که قبلا ساخته بودیم اومدم اینجا جاگذاری کردم، هم سمت چپ هم سمت راست ماشین، و این قراره که نقش باز و بسته شدن در رو انجام بده. اون یکی هم قراره که نقش بالا پایین رفتن شیشه رو انجام بده. توی هر دو طرف فرقی نمیکنه. خب فقط اینها بعد از اینکه تو اینجا قرار دادم، حالا از هر دو طرف فرق نمیکنه. لوکیشن های همشون رو صفر کردم، یعنی نه الان همه در واقع ریست شدن، فریز شدن در هر دو طرف. اول باید این سمت رو درست کنیم، بعد بریم اون طرف. خب اولین قسمتی که باید بریم سر وقتش براش کار بکنیم، این یکی سمت باز و بسته شدن، در واقع باز بسته شدن در سمت چپ ماشینه. خب برای این کار ببینید این قراره به چپ و راست بره و اون در قراره که حول محور زدش باز و بسته بشه. اینجا اگه یادتون باشه یه دونه ورتکسش رو انتخاب کرده بودیم اون اولین جلسه و اون جایی که داشتیم اینا رو با هم دیگه دسته بندی میکردیم که مهیا بشه برای ریگ کردن، و 3D کرسر اینجا انداختیم، اوریجین تو کرسر، که الان در اینجا شده محورش و حول محور زد در اینجا باید باز و بسته بشه. اون طرف هم دقیقا همینه. خب حالا برای این چیکار میکنیم؟ یک حرکت و یک حرکت دیگه، یعنی لوکیشن و روتیشن. پس باید بریم سراغ در انتخاب بکنم، بعد بریم ترانسفورمیشن بهش بدیم. توی ترانسفورمیشن قراره که جفتشون روی لوکال اسپیس یعنی اوریجینای خودشون عمل بکنن و تارگتمون این ارو است که اسمشو گذاشتم لفت دور کنترلر. خب اینها الان به هم وصل شدن و در واقع لوکیشن ارومون یا کنترلرمون به روتیشن در، اینها باید با هم دیگه سینک بشن. خب ببینید این قراره توی x ها جابجا بشه. عددش رو مثلا فرض کنید به اندازه 3/10 30 سانتی متر، مثلا رو همه ابعاد روی متر دیگه، مثلا از 3/10 تا صفرش که اینجا 3/10 30 سانتی بیاد مثلا به این سمت روی x های منفی، و از این طرف هم محور z باید تابع x باشه و از نظر اندازه باز شدن هم بیادش مثلا تا نزدیک 70 درجه، منفی 70 بزنم. حالا اگر اینو به سمت بیرون بیارم ببینید این داره به همین راحتی عمل میکنه. خب فقط الان یه چند تا مشکل داریم. این کار رو انجام دادیم، یه مشکلی که داریم این که این بیش از اندازه داره جابجا میشه و دوم اینه که تو همه محورها داره میره. خب اگه قرار بر x باشه باید همه اینا رو لاکش کنیم که دیگه فقط یه محور. تمام. حالا باید بهش لیمیتیشن بدیم. پس میرم توی لیمیت لوکیشن روی x هاست دیگه، پس ماکسیموم و مینیموم x ها رو براش میزنم و عددی که براش تعریف میکنیم در حد همون 3/10 دیگه، یعنی از منفی 3/10 تا 0 تو همین بازه دیگه. بیشتر از این اصلا تکون نمیخوره. به همین راحتی، به همین سادگی، فقط با یه درک درست از کانسترین ها و نحوه ایجاد ریلیشنشیپ اوضاع درست میشه. حالا بیام این در سمت راست هم درستش بکنم. بیایم در رو انتخاب بکنیم، بریم یه دونه ترانسفورمیشن بهش بدیم، بذاریم روی لوکال اسپیس. این هم میذارم لوکال اسپیس و قراره که بیاد کانکت بشه به این کنترلره. دوباره لوکیشن کنترلر به روتیشن در و
قراره که حول در واقع توی جابجایی x ها بیادش. پس اینو میذارم روی 0 تا 3/10 و از این طرف هم قراره که حول z ها تابع x به اندازه 70 درجه باز شه. فقط این باید تست کنیم دیگه، چون چپ و راست که میره عددا رو باید چک کنید. اون طرف منفی بود، منفی 3/10 داشت میرفتیم، بعد مثبت 3/10 میشد، چون داره در جهت x های مثبت میره دیگه. نگاه کنید این هم داشت منفی 70 درجه باز میشد، از این ور 70 درجه مثبت باید باز بشه. به خاطر همین این تغییرات شده، ولی به همین راحتی این هم انجام شد. همون کار رو باید بکنیم، همه لاکشن جز x ها و براش لیمیتیشن بذارم. میام لیمیت لوکیشن روی x ها بهش میگم از 3/10 تا 0، یعنی از این بازه اونورتر نباید بری. اینجوری میشه. ببینید این الان از این طرف، این هم از این طرف، و خوبیش اینه که هر جا دلتون میخواد میتونید انیمیتتون رو اونجا تمامش بکنید. دیگه پرفکت تر از این کار در نمیاد. به همین سادگی، به همین سرعت کار تونستیم جمع کنیم. خب حالا باید بریم سراغ شیشه ها، ولی توی شیشه یه چالشی داریم. چالشه چیه؟ ببینید یادتونه اون اول یه تستی زدیم و دیدیم که این شیشه باید توی یه زاویه‌ای بیادش پایین. یعنی اگه اینجا یه خط براتون بکشم، ببینید این محور که میاد پایین، این شیشه که نمیتونه اینجوری بره پایین، که تو در رد میشه، یعنی تقریبا میادش اینجاها. نمیتونیم این کارو که انجام بدیم که این غلطه. پس باید این شیشه تو این زاویه بیاد پایین، با قوس بره توی در. این یه چالش خیلی بزرگ توی کاری که میخوایم انجام بدیم. خیلی خیلی بزرگه ها، یه چالش دردسریه، ولی اگر درک بکنیم ماجرا رو همه چی حل. خب اولین حرکتی که باید انجام بدم، این بالا پایین رفتنه رو باید بیایم درستش بکنیم. خب پس من این شیشه رو انتخاب میکنم. ببینید یه چیزی اول قبلش بهتون بگم، اگر این بخواد بیاد پایین، خب اینجا باید یه مقداری اینا عدداشون تغییر بکنه تا بره توی این در وایسه. یعنی اگه همچین حالتی بشه همه چی حل دیگه، میره پشت در و قشنگ از اونجا. خب اینا عدداشو باید مثل کاری که الان کردم جابجا بکنیم، عددا رو در بیاریم که بتونیم حالا بریم و کارمون انجام بدیم. که الان دیدید که عددا رو زدم، هول و هوش بهمون میده دیگه. مثلا باید روی x منفی 7 بیاد، از اون طرف هول و هوش منفی 18 جابجا بشه، از اونجا مثلا 35 صدام رو زدا جابجا بشه. با چیز به این عددا میرسیم، رو کاغذ مینویسیم. حالا میام اینجا و یه دونه ترانسفورمیشن میدم، قراره که روی لوکال اسپیس، یعنی بر اساس اوریجین خود آبجکت ها، لینک بشه به کنترلری که برای شیشه گذاشته بودم که اینه. خب حالا که این کارو کردم، ببینید قراره که چی بشه. قراره که توی بالا پایین رفتن، یعنی محور لوکیشن زدا، مثلا توی یه بازه هولوش مثلا نیم متر 50 سانتی، پس یعنی از منفی ها چون به پایین میاد منفی میشه دیگه، مثلا زدش در اندازه من. حالا باید x و y و z شیشه روتیشن ها همه با هم با بالا پایین رفتن این جابجا بشن. پس همه باید تابع z باشن، قدم اول. حالا اون عددهایی که در آورده بودیم و باید اینجا بدیم. مثلا اینو به این عدد رسیده بودیم، اینو مثلا میذارم روی منفی 18.4، یکی هم میارم میذارم روی 0.35. این عدد رو به دست آوردیم. خب الان چه اتفاقی میفته؟ ببینید با بالا و پایین رفتنش شیشه داره نشون میده که توی اون حالت، توی اون کرو داره روتیت میشه بسته به پیوت پوینتش. فقط الان مسئله‌ای که داریم، باید توی در بره پایین. اولا که اولین کاری که بکنیم، ببینید اینا باید تو زد فقط جابجا بشه. پس من محورهای دیگه رو همه رو بستم که دیگه اونجوری برای خودش بازی نکنه. خب حالا بیایم و این مشکل رو رفع کنیم. برای اینکه این مشکل رفع بشه چیکار کنیم؟ اینجاش جدیده. برای اینکه بیاید لوکیشن رو
محدود بکنید یه کپی لوکیشن میدادید دیگه و میگفتید آقا این روی زدا تابع این کنترلرمه، یعنی هر جا که این بره اون هم باید باهاش جابجا بشه. روالش این ریختی بودش دیگه توی کارامون. خب حالا الان باید بیایم و اینا رو تنظیمشون بکنیم، یعنی موقعیت الان توی این کار برای ما مهم میشه. این اگر تقریبا توی این محدوده باشه 2/10 باشه این میتونه کار خودشو انجام بده دیگه. خب چجوری باید اینو درست کنیم؟ قرار نیست که اینو جابجا بکنیم که بیاید و اونجا بگید بر مبنای لوکال اسپیس، یعنی بر اساس محل اوریجینم. الان نگاه کنید دیگه الان داره روی اون محدوده. فقط اینو چجوری باید کنترل بکنم؟ باید بهش بگیم آقا تا اینجا که اومده دیگه تمومه. اینجا عددش چنده؟ اینجا رو ببینید 0-24. پس اینو باید لیمیتش کنیم. میام کنترلر رو بهش لیمیت لوکیشن میدم، روی زد ها میگم آقا از توی بازه من -0.24 تا 0 شما لیمیت شو. الان من هر جا این موضوع ببرم این دیگه مثلا بیشتر از این تکون نمیخوره و اگر یه ذره با دقت هم نگاه بکنید دیگه نمیزنه بیرون، داره از اون درزه میره پایین و میاد بالا به همین راحتی. خب یعنی این داره کار خودشو میکنه و این هم داره کار خودشو انجام میده. ببینید یعنی تو هر زاویه‌ای باشه، حتی در بسته باشه، این تو اون زاویه. چرا؟ به خاطر اوریجین پوینتشه. حالا اینو میارم بالا، اینو یه ذره مثلا تو اینجاها باز میکنم، باز میبینید که این داره نقش خودشو انجام میده. به همین راحتی شما میتونید اینها رو درستشون بکنید و اوکی بشن. خب حالا این کارو کردم، بیام برم سراغ این طرفیه، ببینیم این طرفیه چجوریه. باز همون برنامه است. شیشه رو انتخاب میکنم، میرم سراغ ترانسفورمیشن بر اساس لوکال اسپیس، یادمون نره کنترلرش هم که اینجا گذاشتیم. حالا میایم اینجا اینا رو باز میکنیم. قرار چیه؟ میگیم که آقا لوکیشن به روتیشن هم که تابع زدن. زدمون هم که در آورده بودیم که کلا به اندازه 5/10 منفی قراره که تو زدا جابجا بشه. اصلا اینجا همه چی اوکیه. حالا این عدد شیشه ها میتونه ذره چالش باشه چون شاید مجبور بشیم یه چیزایی رو دستکاری بکنیم که من اینجا همون عدد قبلی ها رو مجدد دوباره میزنم تا ببینیم که چجوری با همون راه میاد دیگه. حالا من اینا رو میزنم و اگر اینو به بالا پایین ببرم ببینید داره از اون ور میره. خب بیایم عددا رو همونطور که گفتم اصلاح بکنیم. مثلا اینو میزنم، میام اینجا میگم 6 و 8، دوباره اینو میارم اینجا 18 و 4. این یکی هم که اگر از این باشه تا 0. خب این اگه بالا پایین ببریم ببینید الان داره درست عمل میکنه. حالا باز میگم شاید عدد چالش باشه، اینو باید بذاریم ببینیم چه جوری پیش میره. حالا برای اینکه این داخل اون محدوده بره من این تنظیم این عدد رو فعلا بیخیالش میشم. میرم سراغ در واقع کپی لوکیشن. قراره که بر اساس لوکال اسپیسمون باشه، فقط روی زد ها و تابع این کنترلر باید باشه. خب یعنی هر جا که رفت اونم باید عمل کنه. میبینید اینو میارمش پایین، به نظر که داره کارشو انجام میده. حالا این اتفاقا باید عدد اصلاح بشه، اون عدد رو باید درست کنیم. اما قبل از اون بذارید لیمیتیشن اینم بدم. لیمیت لوکیشنش قرار بودش توی یه بازه در حد -24 باشه دیگه و تمام اینا رو هم جز زداش لاک کنم. این کار رو یادمون نره. ببینید الان این داره عمل میکنه، یعنی اون بازه رو داره کار میکنه. فقط باید بیایم مشکل اینو رفع بکنیم، ببینیم که اینو باید چجوری درستش کنیم. عدده رو باید پیدا کنیم. برمیگردم اینجا. خب اون عدد قبلی ها رو برگردونم. این 0 بود، این 0 بود، یکی
منفی 6 و 8 بود. این یکی هم منفی 18 و 4 بود که 18ش میکنم به خاطر منفی و مثبت محور. اینم که فقط توی زدا بود، پس 0 به 0 35. الان درست شد، یعنی همون عدد قبلی ها بود، فقط باید منفی و مثبتش اصلاح میشد. حالا اینجا رو چک بکنیم. اگر اینو من بگیرم برم بالا توی اون محوری که هست، ببینید اینو من یه لحظه صفرش بکنم. خب حالا ببینید الان داره این عدد عمل میکنه، فقط باید یه منفی مثبت بشه. فقط یه ذره با دقت نگاه بکنیم. به نظر همه چی این تو مرتبه، مشکلی هم نداره، از قشنگ هم داره کارشو انجام میده. خب پس اینم باز تست بکنیم. تو هر زاویه‌ای که میره قشنگ داره عمل میکنه. یعنی به همین راحتی ما تونستیم که شیشه ها رو هم بیایم و کاراشو انجام بدیم و درستش بکنیم. فقط موضوع این بود که بتونید درک بکنید. مجبوریم یه وقتایی کانسترین تو کانسترین بزنیم. یعنی یه کانسترین زدیم که دو تا اتریبیوت از دو تا آبجکت مختلف هم لینک بشه. حالا روش یه دونه دیگه زدیم که حالا یه اتریبیوت رو صرفا دوباره بین اون دوتا کار میکنه. یعنی ترانسفورمیشن داشت کار خودشون میکرد، کپی لوکیشن هم کار خودشون میکنه. درک اینا باعث میشه که شما بتونید هر آبجکتی رو بدون نیاز به هیچ پلاگین یا هیچ چیز دیگری خودتون انجام بدید و اون محدودیت ها رو نداشته باشید. فقط یه مرحله آخر میمونه و اونم اینه که این کانکشن ها باید با هم دیگه درست بشن. اون چیه قضیهش؟ الان مشکلمون اینه که وقتی من این در رو باز میکنم این کنترلر اینجا رو هواست. اگر این هم هر جا این بره باهاش بره و تو همون موقعیت بشه در واقع بازو بسته کرد، خیلی اوکی میشه دیگه. خیلی ساده است، اینو بلدید. میام اینجا یه دونه چایلد آف میدم و چایلد آف کی باید بشه؟ این کنترلره. یعنی هر جا که از این به بعد این میره، ببینید این فلش هم داره باهاش جابجا میشه و تو هر موقعیتی که بود همونجا میتونید بازو شیشه رو بالا پایین ببرید. این پس یه کار مهم اون طرف. این برام همین کارو میکنیم. میایم یه چایلد آف هم اینجا میدیم، این باید چایلد این بشه. تست بگیرید ببینید اینم درسته. هر جا میره اون اروه داره باش جابجا میشه، اینم که داره جابجا میشه بدون مشکل. خب مورد بعدی اینه که اینها که حرکت میکنن اون کنترلرها درجهشون گیر کردن. پس این هم باید چایلد این بشه، این هم باید چایلد اصلیه بشه. پس چایلد آف چایلد این کنترلر اصلیم، این یکی هم میگیرم چایلد آف چایلد کنترلر اصلی. به همین راحتی الان هر جا که بره کل کنترلرها و جالب نگاه بکنید تمام اجزا دارن کار خودشونو میکنن. اینم ببینید در تو این موقعیت داره باز میشه، شیشه داره باز و بسته میشه. این یکی هم همینطوریه، در داره باز میشه، شیشه هم داره کار خودشو انجام میده. به همین راحتی تونستیم توی زمان کوتاه فقط با درک درستی از قضیه درها و شیشه ها رو هم ریگشون بکنیم و ریگ کردن اینا خیلی خیلی توی انیمیشن ها دست شما رو باز میذاره و سناریو پذیر میکنه قضیه رو و شما تو هر حالتی میتونید اینا رو ستکی بزنید. اینم پس از این قسمت که تونستیم خیلی سریع و جمع رو شیک کار جمعش بکنیم و امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و بتونید ازشون تو پروژهاتون استفاده بکنید. امیدوارم که خسته نشده باشید. لطفاً لایک و سابسکرایب یادتون نره و به دیگران و دوستانتون معرفی بکنید تا ویدیوی بعدی که آخرین ویدیوی ریگ این ماشین هست و قراره که همه اینها رو دیگه متصل بکنیم به کنترلر اصلی و فضا رو برای انیمیت کردنش مهیا بکنیم. خدا نگهدارتون.